أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین پس از تلاوت تعوذ تشهد و سوره فاتحه فرمودند: در خطبه گذشته درباره شعارهای ابوسفیان در جنگ احد بیان می کردم که در آن وی درباره بزرگی بت‌های خود می گفت و در پاسخ غیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نسبت به خداوند متعال بیان کرده بودم. عرض کرده بودم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چگونه این عزت و غیرت را از خود نشان دادند و با وجود شرایط نابسامان به اصحاب خود دستور دادند که تا شعارهای عظمت خداوند را سر دهند. ارجاعات بیشتری در این زمینه ارائه خواهم کرد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند: در احادیث آمده است که در جنگ احد زمانی که ابوسفیان با صدای بلند گفت لنا عزا ولا عزا لکم، یعنی عزا همراه ماست اما شما هیچ معبودی برای کمک به شما ندارید، در اون هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مسلمانان فرمودند لنا مولا ولا مولا لکم، مولا و یاور ما خدای ماست که زنده همیشه و پایبنده است، ولی شما هیچ مولایی و یاوری ندارید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند واقعا چه اثبات قابل توجهی از این باور که خدایا تو مولای ما هستی که علی رغم محاصره شمشیرها آنها بر این باور بودند که فقط خدا میتواند ما را نجات دهد. در جای دیگری جزئیات بیشتری را ذکر می کنند. وقتی خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به گوش مسلمانان رسید بلا فاصله برگشتند و اجساد را از بالای سر ایشان صلی الله علیه و آله و سلم برداشتند. آنها متوجه شدند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنوز زنده اند و نفس میکشند. پس از آن اولین کاری که انجام دادند این بود که میخ کلاه خود را درآوردند. یک میخ تکان نمیخورد. در نهایت یکی از اصحاب آن را با دندانهایش درآورد که در نتیجه 2 دندانش شکست. آب روی صورتشان صلی الله علیه و آله و سلم پاشیده شد و به هوش آمدند. اکثر اصحاب متفرق شده بودند و فقط گروه کوچکی از اصحاب در اطراف ایشان صلی الله علیه و آله و سلم بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به آنان فرمودند باید به دامنه کوه حرکت کنیم. اینطور آنان را به دامنه کوه رساندند و آروم آروم لشکر باقی مانده نیز در آنجا جمع شد. هنگامی که لشکر کافران در حال برگشت بود ابوسفیان با صدای بلند نام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را ندا داد و گفت که وی صلی الله علیه و آله و سلم را کشتیم، که ما صلی الله علیه و آله و سلم را کشتیم. اصحاب خواستند جواب بدهند ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مانع شدند و فرمودند این لحظه مناسبی نیست. مردان ما متفرق شده‌اند، تعدادی کشته و برخی دیگر زخمی شده‌اند.
اینجا فقط چند نفر هستیم و همه خسته شده‌اند. لشکر کافران متشکل 3000 نفر و سالم است. در چنین شرایطی پاسخ عاقلانه نیست. اگر گفتند مرا کشته‌اند بگذارید بگویند. پس اصحاب دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سکوت کردند. چون ابو سفیان جوابی نگرفت گفت ابو بکر را هم کشته‌ایم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بار دیگر آنان را از پاسخ باز داشتند و فرمودند ساکت بمانید. اگر این را بگویید بگذارید بگویند. اگر این را میگوید بگذارید بگوید. پس اصحاب نیز با شنیدن این سخن سکوت کردند. چون ابو سفیان دیگر جوابی نگرفت گفت که عمر را هم کشتیم. حضرت عمر مردی پر جنب و جوش بود و میخواست پاسخ دهد، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را از این کار باز داشتند. بعداً حضرت عمر رضی الله عنه فرمودند میخواستم جواب بدهم که میگویی عمر را کشته ایم، در حالی که عمر اینجاست و آماده است که گردنت را بشکند. با این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را از این کار منع کردند. وقتی ابو سفیان پاسخی دریافت نکرد این شعار را گفت: اولو هبل اولو هبل، ای هبل. بوتی که ابو سفیان از همه آن را والاتر می‌دانست. نام تو منزه است، هبل زنده باد. یعنی در آخر هبل ما محمد صلی الله علیه و آله و سلم و اصحابش را کشته است. چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اصحاب را از پاسخ منع فرموده بودند در این مورد نیز سکوت کردند، ولی رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که به هنگام اعلام رحلت خود فرمودند سکوت کنید و پاسخ ندهید و در برابر اعلان رحلت حضرت ابوبکر فرمودند سکوت کنید جواب ندهید. با شنیدن اعلام رحلت حضرت عمر دستور دادند که سکوت کنید و جوابی ندهید. ایشان بارها می گفتند که ارتش آنها متفرق شده است، به خطر حمله دشمن وجود دارد، بنابراین آنها باید بی سر و صدا به حرفهای او گوش دهند. ولی این دفعه زمانی صدای کلمات اولو هبل یعنی سربلند باد هبل به گوش این مرد پاک و مطهر رسید. عزت وحدانیت خداوند متعال بر او شد. برایش مهم بود، زیرا اکنون دیگر بحث محمد صلی الله علیه و آله و سلم و ابوبکر و عمر رضی الله عنهم نبود، بلکه سوال از عزت خداوند متعال بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با تأکید فرمودند چرا پاسخ نمی‌دهید؟ اصحاب فرمودند ای رسول خدا چگونه پاسخ دهیم؟ ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بگویید الله عز و جل. هبل چیست؟ عظمت و سربلندی تنها از آن خداوند متعال است. این چه نمونه عالی از اشتیاق و غیرت ایشان برای وحدت خدا بود. ایشان 3 دفعه اصحاب خود را از پاسخ منع فرمودند که نشان می‌دهد ایشان به خوبی از تمام خطرات آگاه بودند. ایشان می‌دانستند که لشکر مسلمانان متفرق شده است و افراد بسیار کمی از نزدیک ایشان باقی مانده‌اند و اکثر اصحاب مجروح شده‌اند و باقی همه از پا افتاده‌اند. اگر دشمن می‌فهمید که گروهی از لشکر مسلمانان دوباره جمع شده است، شاید شهامت حمله مجدد را پیدا می‌کرد. اما با همه این اوضاع وقتی سوال از عزت خداوند متعال پیدا شد دیگر تحمل سکوت را نداشتند و حتی اگر به این معنا باشد که دشمن از محل آنها مطلع شود حمله کند و آنها را بکشد دیگر ساکت نمی‌مانند. از این رو به اصحاب خود فرمودند چرا سکوت می‌کنید؟ چرا نمی‌گویید الله عز و جل؟ این تمام ماجرا حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در تفسیر سوره کوثر نوشته‌اند. در مورد دیگری فرمودند اگر مایل جزئیات این مطلب را بیشتر مطالعه کنید به تفسیر کبیر مراجعه کنید. می توانید نکات بسیار دیگری برای افزایش دانش خود در تفسیر کبیر پیدا کنید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند آیا امروز آن سران مکه که می خواستند محمد صلی الله علیه و آله و سلم را بکشند کسی از آنها نام می برد؟ در روز جنگ احد ابو سفیان با صدای بلند ندا داد آیا محمد صلی الله علیه و آله و سلم در میان شما زنده است؟
چون پاسخی دریافت نکرد گفت محمد را کشتیم. سپس پرسید آیا ابو بکر در میان شما زنده است؟ چون پاسخی نداد و پاسخی دریافت نکرد فریاد زد ابو بکر را کشتیم. سپس پرسید عمر را هم کشتیم. اما اگر امروز به اقصای نقاط جهان بروید و نمایندگان سران مکه ابو جهل را صدا کنید و بپرسید که آیا ابو جهل در میان آنهاست، خواهید دید که میلیون ها نفر بر نام محمد صلی الله علیه وسلم فریاد میزنند و همه دنیا فریاد خواهند زد که محمد صلی الله علیه وسلم در میان آنها حضور دارند، زیرا این برای آنها موجب افتخار است که نماینده ایشان باشند. اما وقتی ابو جهل را صدا میزنید در هیچ نقطه جهان حتی یک صدا هم نمیشنوید. اولاد ابو جهل امروز هم در دنیا موجودند، اما هیچ یک از آنها شهامت ندارد که ادعا کنند که نسل او هست. چه بسا نسل عتبه و شیبه امروز باشند. اما آیا کسی میگوید که آنها از فرزندان عتبه و شیبه هستند؟ از این رو تنها نام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم است که خداوند متعال آن را برافراشته و آن را بالا برده است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره می‌فرمایند هزاران اسرار پنهان در پس آزمایشاتی که بر پیامبر خدا وارد می شود وجود دارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز با آزمایش‌های متعددی روبرو شدند. در روایتی آمده است که در جنگ احد 70 زخم متحمل شدند و کافران از دیدن حال مسلمانان خوشحال شدند. اینطور کافری که معتقد بود که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و برجسته ترین اصحاب ایشان باید شهید شده باشند با صدای بلند پرسید آیا محمد هنوز در میان شما است؟ آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند سکوت کنید و جوابش را ندهید. سکوت موجی از خوشحالی را در قلب پرسشگر ایجاد کرد که آن را به عنوان تاییدی بر این که ایشان واقعا مردند در نظر گرفت. سپس همینطور درباره ابو بکر سوال کرد. دوباره با سکوت مواجه شد. سپس درباره حضرت عمر پرسید که حضرت عمر نتوانست جلوی خود را بگیرند و فریاد زدند ای بدبخت، چه چرنده یاد میزنید؟ همگی زنده اند. تحمل چنین لحظات دردناکی نیست مهم است، زیرا پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اعلام فرمودند که اکنون کافران به ما حمله نخواهند کرد. شاید حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در اینجا به جنگ خندق اشاره کرده باشند که بعد از احد اتفاق افتاد. این مرجع از ملفوظات است، بنابراین ممکن است کسی که یادداشت می‌کرد فراموش کرده باشد این نکته را بنویسد. در جنگ خندق بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند از این به بعد کافران به ما حمله نخواهند کرد بلکه ما بر کافران پیروز خواهیم شد. چه لحظه دردناکی برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که زادگاهشان مکه را ترک کردند، اما حالا خدا شرایط آنها را تغییر داده بود. واقعی شهادت حضرت حنظله نیز ثبت شده است در این نبرد. از وفاداری شجاعانه و تمایل کامل یکی دیگر از صحابه به فداکاری به خاطر عشق به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یاد می شود. این صحابی است که همسرش نقل می کند که چون فهمید رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم عازم جنگ شده اند، با وجود این که وضو به دلیل روابط زناشویی بر او واجب شده بود، از لحاظ خانه رفت، از خانه بیرون رفت تا با عجله در جنگ شرکت کند. حتی در آن لحظه غسل را لازم ندانست و با شمشیر به دست به میدان جنگ راه افتاد. یک بار در هنگام جنگ با ابو سفیان رئیس کافران که سوار بر اسب بود روبرو شد. حضرت حنظله بر اسب ابو سفیان ضربه زد و آن را مجروح کرد. در نتیجه ابو سفیان از اسب خود به زمین افتاد و به محض برخورد با زمین شروع به فریاد زدن کرد. به محض اینکه حضرت حنظله شمشیر خود را به قصد پایان دادن به ابو سفیان برافراشت، شداد بن اوس چشمش را دید. در روایتی نامش شداد بن اسود است. به هر حال وقتی شداد دید که حنظله شمشیر خود را برای کشتن ابو سفیان برافراشته است، به سمت حنظله شمشیر زده و
او را به شهادت رساند. هنگام شهادت حنظله پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که فرشتگان در حال غسل کردن همراه شما یعنی حنظله هستند. در روایتی اینطور بیان شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من تماشا می کنم که فرشتگان در روایتی اینطور بیان شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من می بینم که فرشتگان در حال شستن حنظله میان زمین و آسمان با ظروف نقره‌ای هستند. نقره‌ای پر از آب و بکر و خالص هستند. نام همسر حضرت حنظله جمیله بود. او دختر امیر منافقین عبدالله بن ابی سلول و خواهر حضرت عبدالله بن ابی سلول بود. حضرت جمیله گفت که حضرت حنظله در حالی به جنگ شتافته بود که غسل به دلیل روابط زناشویی بر او واجب شده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که این سخن را ازش شنیدند فرمودند به خاطر همین فرشتگان خودشان غسلش میدادند. شب اول ازدواج حضرت حنظله با حضرت جمیله بود و صبح روز بعد جنگ احد رخ داد. در روایتی حضرت جمیله نقل می کنند که وقتی حنظله خبر اعزام لشکر به غزوه احد را شنید بلافاصله بدون غسل رفت. همان شب حضرت جمیله در خوابی دید که دری از آسمان باز شد و شوهرش وارد شد و بلافاصله در بسته شد. در روایتی دیگری آمده است که حضرت جمیله 4 زن از قبیله خود را گواه قرار داد که واقعا با حضرت حنظله ازدواج کرده است. او این کار را کرد تا مبادا کسی به بارداریش مشکوک شود. مردم داستان می‌سازند و شایعات و سوء ظن پیدا می‌کنند. حتی امروز نیز افرادی هستند که اتهامات نادرست را درباره دیگران وارد می‌کنند. با این حال حضرت جمیله این کار را کرده تا شخصاً خود را از هر گونه اعتراض مبرا کند. او درباره جوابش توضیح می‌دهد که وی در خواب حضرت حنظله را دید که دری از آسمان گشود و حضرت حنظله در آن وارد شد. از آنجا فهمید وقتی شوهرش فرا رسیده است و میگوید که او واقعا آن شب ازش حامله شده بود. در اثر این حاملگی عبدالله بن حنظله متولد شدند. بعد از کشتن حضرت حنظله قریش بدنش را مسلح نکردند، یعنی گوش و بینی و چشمانش را نبریدند، چون پدرش ابو عمر راهب قریش بود. در مورد شهادت حضرت سعد بن ربیع آمده است حضرت سعد بن ربیع در جنگ بدر شرکت کرد و در جنگ احد به شهادت رسید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روز احد فرمودند چه کسی از سعد بن ربیع خبر می‌دهد؟ یکی پاسخ داد من. پس این شخص بیرون رفت و در میان کشته شدگان به جستجویش پرداخت. حضرت سعد با دیدن این شخص از او احوال پرسی کردند و گفت من از رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرستاده شدم تا ایشان را از حال شما آگاه کنم. حضرت سعد گفتند سلام مرا برسان. درود بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر دهید که 12 زخم نیزه بر من وارد شده و همه کسانی را که با من جنگیدند به قتل رساندم. و به قوم من بگو که اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حالی که یک نفر از آنها زنده است به شهادت رسیدن به خاطر داشته باشید که هیچ عذری در پیشگاه خداوند متعال نخواهید داشت. نقل شده است که او حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه بودند که برای جویا شدن از حال حضرت سعد رضی الله عنه پیشش رفته بودند. حضرت سعد به حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه گفت به قوم من بگو که سعد بن ربیع میگوید باید از خدا بترسید. و در روایت دیگری آمده است و یاد کنید عهدی را که با رسول خدا صلی الله علیه و سلم در شب عقبه بستید. به خدا سوگند اگر چشم یکی از آنها هنوز باز باشد، یعنی یکی از آنها زنده باشد و دشمن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برسد، در پیشگاه خدا عذری نخواهد داشت. یعنی جان خود را در راه رسول خدا و دینش فدا کنند. اینها احساسات فطری اصحاب بودند که حتی وقتی نفس میکشیدند فقط نگران سلامتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند. حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه نقل میکنند که هنوز در کنار حضرت سعد بودند که از دنیا رفت.
بدنش پر از جراحت بود و هنگام بازگشت و حضور در محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن حضرت را از گفتگو و وضعیتی که در هنگام شهادت داشت آگاه کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند خداوند او را رحمت کند. در زمان حیات خود و حتی پس از رحلتش به خدمت خدا و رسولش ادامه داد. حضرت سعد رضی الله عنه به بن ربی و حضرت خارجه بن زید در یک قبر دفن شدند. حضرت میرزا بشیر احمد در خصوص شهادت حضرت سعد این واقعه را این گونه ثبت کرده اند: اکنون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز در میدان نبرد حضور داشتند و رسیدگی به اجساد شهدا در جریان بود. در آن زمان، یعنی زمانی که جنگ تمام شد، منظره‌ای که پیش روی مسلمانان بود منظره‌ای اشک‌آور بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با این که مجروح شده بودند به میدان جنگ رفتند و مراقبت از اجساد شهدا آغاز شد. وی در ادامه میگوید 70 مسلمان غرق در خون، خاک و خون در میدان نبرد دراز کشیده بودند و صحنه هولناک از سنت وحشیانه عرب معروف به مصلح را به نمایش میگذاشتند. دست و پاهایشان بریده شده بود، صورتشان مقدو شده بود. در میان کشته شدگان تنها 6 مهاجر و بقیه از انصار بودند. تعداد مردان کشته شده از قریش 23 نفر بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که به جنازه عموی پدری و برادر رضای خود حمزه بن عبدالمطلب رسیدند مبهوت شدند، زیرا هند همسر وحشی ابو سفیان جنازه او را به شدت مخدوش کرده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مدتی ساکت ایستادند و آثار غم و اندوه بر چهره ایشان حویدا بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم لحظه گذرا اندیشیدند که تا زمانی که این حیوانات خونخوار مکه طعم داروی خود را نچشیده باشند شاید به هوش نیایند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خودداری کردند و صبر پیشه کردند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسم مصلح را در اسلام برای همیشه حرام قرار دادند، یعنی بدشکلی بدن و بریدن اعضای بدن، و فرمودند دشمن هر چی می‌خواهد بکند، ولی مسلمانان در هر حال باید از این کار وحشیانه خودداری کنند و از راه فضیلت و خیرخواهی را اختیار نمایید. حضرت میرزا بشیر احمد در ادامه می نویسند قریش کم و بیش همین رفتار وحشیانه را با اجساد سایر صحابه نیز روا داشتند. از این رو جسد عبدالله بن جحش پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به شدت مخدوش شده بود. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از بدنی به بدن دیگر می رفتند، علائم درد و اندوه در چهره آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آشکارتر می شد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به این شهدا و فداکاری های آنان اشاره کرده‌اند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ضمن صحبت از عشق و ارادت حضرت سعد بن ربی رهبر انصار به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند در جنگ احد حادثه‌ای رخ داد. پس از جنگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابی بن کعب را فرستادند تا برود و احوال مجروحین را جویا شود. حضرت ابی بن کعب در حال جستجوی مجروحان به حضرت سعد بن ربی رسید که به شدت مجروح شده بود و نفسهای آخر خود را می کشید. حضرت ابی بن کعب ازش پرسیدند که آیا پیامی دارید که بخواهید به بستگان و عزیزانش برسانید؟ حضرت سعد لبخند زدند و گفتند منتظر مسلمانی بودم که پیامم را به او برسانم. دستت را در دست من بگذار و به من قول بده که قطعا پیام مرا میرسانی. حتی در چنین شرایطی به اندازه کافی به حواسش بود که گفت که دستت را روی دستم بگذار، به من قول بده که قطعا پیام مرا ابلاغ خواهید کرد. پیامی که او داد چنین بود: سلام مرا به برادران مسلمانانم برسان و به قوم و نزدیکانم بگو که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بزرگترین امانتند و ما باید با جان خود از این امانت محافظت کنیم. اکنون باید از این دنیا بروم و این امانت را به تو می سپارم و باید در این کار ضعف نشان دهید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند تفکر کنید در چنین زمانی که انسان احساس می کند نزدیک به درگذشته است.
همه نوع فکر را در دل خود مشغول می کند. او به شرایطی فکر می کند که همسرش باید با آن روبرو شود یا این که چه کسی به نیازهای فرزندانش رسیدگی می کند. اما این همراه، این صحابی هیچ پیامی از این دست نداده و به سادگی گفته که در حال محافظت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این دنیا می روم و شما نیز باید از آن پیروی کنید. همین قدرت ایمان بود که آنها را قادر ساخت، یعنی مسلمانان را، برای ایجاد انقلاب در جهان و سرنگونی حکومت رومیان و ایرانیان. امپراتور روم از این که این افراد چه کسانی هستند شگفت زده شدند. همینطور خسرو به یکی از ژنرال‌های خود نامه نوشت و بهش گفت که اگر حتی نمیتواند اعراب را شکست دهد باید برگردد و در عوض با علنگوهای خود در خانه بنشیند، یعنی اینکه آنها در کنار زنان بمانند و نیازی به جنگیدن آنها نباشد. شاه نیز به سردار خود گفت که اعراب مردمی هستند که غذا میخورند اما او حتی نمیتواند جلوی آنها را بگیرد، یعنی غذاهای کثیف و ناسالم میخورند. در پاسخ ژنرال اظهار داشت که آنها به عنوان یک انسان فانی صرفاً ظاهر نمیشوند بلکه مانند جانورانی هستند که بر فراز شمشیرها و نیزه ها میتازند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه این واقعه را از زاویه دیگر روشن کرده و می‌فرمایند وقتی جنگ احد به پایان رسید، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صحابی را برای رسیدگی به مجروحان اعزام فرمودند. این صحابه مردی از انصار را دید که حالش وخیم است. نزدش رفت و گفت برادر عزیزم، اگر پیامی داری به من بگو تا به دوستان و اقوامت برسانم. او گفت من در تلاش بودم که فردی از مدینه بیاید تا بتوانم پیامی را به دوستان و خانواده خودم برسانم. چه خوب که پیش من اومدی. دستت را به من بده و به من قول بده که این پیام را به اعضای خانوادم برسانی. او دستش را گرفت و قول داد که پیامش را خواهد رسان. صحابی مجروح گفت برو و به دوستان و اقوام و همه قبیله‌ام بگو که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گرانبهاترین گنج ماست. ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان یک ملت به ما سپرد. بنابراین وظیفه خود می دانم که این پیام را تا آخرین نفس به شما برسانم، که این امانتی را که به ما داده شده زیر پا نگذاریم. تمام انرژی خود را صرف محافظت از آن کنید. من اکنون می روم اما این امانت را به شما واگذار می کنم. امیدوارم همه پسران و برادرانم و فرزندانم بیش از جان خود پاسدار این امانت مقدس باشند و اجازه هیچ گونه سهل‌انگاری در انجام این وظیفه را نداشته باشند. در جای دیگر حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به این موضوع اشاره فرمودند. یکی از سران انصاری مجروح دراز کشیده بود و حالش طوری بود که در دقایقی دیگر از دنیا می رود. یکی دیگر از صحابی او را دید و پیشش رفت و کنارش نشست. جویای حالش شد و پرسید که آیا می خواهد پیامی به همسر و فرزندان یا عزیزانش برساند. پس گفت بله، من منتظر بودم که مسلمانی نزد من بیاید تا از طریق او پیامی برسانم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند همه می دانند که زمان مرگ هرچند در خانه خود باشد بسیار سخت است. آرزوی همیشگی کسی که نزدیک به مرگ است این است که حتی چند دقیقه دیگر داشته باشد تا بتواند با همسر و فرزندان و خواهر و برادرش صحبت کند یا برای ارائه هر توصیه نهایی. اما این همراه نه با همسر یا فرزندانش بود یا نه در خانه یا بیمارستان روی تختی نرم بود. در واقع روی زمینی سنگی دراز کشیده بود، اما از او نخواست که سلامش را به همسرش برساند و او را به تربیت خوب فرزندانش نصیحت کند و نگفت که اموالش به فلان تقسیم شود یا این که مقداری مال در فلان مکان نگهداری می کند و از آنجا پس بگیرد چون رئیس بوده. در حقیقت گفت این پیام را به فرزندان و برادرانم برسانید که محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول خدا امانت گرانبهایی اند که خداوند متعال به شما داده است.
تا آخرین نفس برای حفظ این امانت جانم را فدا کردم و اکنون در آخرین توصیم به برادران و فرزندان عزیزم این است که آنها نیز باید با جان خود از این امانت محافظت کنند. اینها نمونه هایی از ابراز محبت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است که انسان را به حیرت وامی دارد. خداوند متعال این روحیه محبت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در درون ما نیز روش دهد. زمانی که این روحیه را پرورش دهیم پیوند خود را با خداوند متعال تقویت خواهیم کرد. همچنین واقعا برای رفع نکات ضعف خود تلاش خواهیم کرد و بتوانیم معارف واقعی اسلامی را در عبادت، اخلاق و عادات خود به نمایش بگذاریم. خداوند متعال به ما توفیق دهد که این کار را انجام دهیم. من چند نماز جنازه را اقامه می کنم و جزئیاتی را نیز در مورد آنها ذکر می کنم. اولین ذکر از آقای دکتر منصور شعبوطی یمن است. آقای منصور شعبوطی به دلیل احمدی بودن در یمن زندانی شد. وی در 26 ژانویه 2024 در سن 63 سالگی در زندان درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خداستیم و به سویش باز می‌گردیم. از آنجایی که او در زندان از دنیا رفت و زندانی شدنش به دلیل احمدی بودنش بود، علاوه بر این معالجه پزشکی مناسبی هم برایش انجام نشد و شاید هم مورد بدرفتاری قرار گرفت. به هر حال صرف نظر از میزان دقیق جزئیات وی در حالی که در زندان بود دار فانی را ودا گفت و از این رو اولین شهید احمدی یمن به شمار می آید. از این مرحوم مادر همسر و 2 پسر به نامهای ایمن و بلال به یادگار مانده‌اند. برادر متوفی نصیر شعبوطی در لندن اقامت دارند. برادرش میگوید جسدش در اول فوریه به پسرش تحویل داده شد، اما چون تقریبا همه مردان احمدی زندانی شده‌اند، غیر احمدی ها نماز میتش را اقامه کردند و او را دفن کردند. ناصر شعبوطی میگوید که پدر بزرگشان عبدالله محمد عثمان شعبوطی اولین احمدی در یمن و پدر دکتر منصور شعبوطی محمود عبدالله شعبوطی اولین مبلغ یمن بود که با مدرک شاهد فاروق تحصیل شد. مادر متوفی خانم شاهرخ نسرین است که دختر سید بشیر احمد شاه ربه و فروخ خانم ربه است. فروخ خانم از خاندان جنود است و او به همراه مادرش حلیم بانو و برادرش سید حاجی جنودالله و به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که وقتی امام مهدی ظهور کند با وی بیعت کنید، هرچند که به خزیدن روی برف باشد. پس از خاشخر با پای پایاده بر فراز کوههای یخی رفتند و به قادیان رسیدند و بیعت کردند. مادر آقای منصور شعبوطی یکی از اعضای این خانواده بود و مادر بزرگ مادریش در هنگام قدم زدن روی برف همراه آنها بود. آقای بلال شعبوطی فرزندش در رابطه با حادثه شهادتش نوشته است: نیروهای امنیتی به خانه ما حمله کردند، پدران من را هل دادند و اسلحه را به سینه‌اش گرفتند و بعد می‌خواستند من و پدرم را ببرند. پدرم به آنها گفت که اگر بخواهند می‌توانند او را بکشند اما پسرش را رها کنند. هنگامی که غیر احمدی‌ها نماز میتش را اقامه کردند، پسرش که 16 سال سن دارد حضور داشت و در تشییع جنازه شرکت کرد و مرد احمدی دیگر حضور نداشت. وی در ادامه میگوید از پدرم پول دزدیدند و او را متهم کردند که از خارج از کشور پول دریافت کرده است. اما پدرم دریافت پول از خارج از کشور را تکذیب کرد و به آنها گفت که این پول خود اوست که به دست آورده است. این اطلاعات اشتباه است که به اصطلاح علما علیه احمدی ها منتشر کرده‌اند که خدایی نکرده ما از قدرت های غربی پول میگیریم و علیه اسلام برنامه ریزی میکنیم. در واقع هر احمدی با تقدیم فداکاری های مالی شخصا و همچنین خدمت به بشریت پیام اسلام را در سراسر جهان منتشر می‌کند. به هر حال روایت کاملا مفصلی است که او ذکر کرده است. اکنون آنچه را که همسرش برایم نوشته است خواهم خواند. او میگوید کسانی که او را زندانی کردند، محل زندانی کردن شوهرم را به من نشان دادند. به من
خبر دادند که شوهرم در نمازهای واجب و نوافل اغلب گریه می کند. و همچنین اظهار داشت که آقای دکتر به این دلیل زندانی شده است که برخی از احمدی‌ها اطلاعات داده بودند که آقای دکتر پولی را از بریتانیا دریافت می کند و از آن برای آماده سازی یک نیروی شبه نظامی در یمن استفاده می کند. این یک ادعای کاملا بی اساس است. با این حال آنها پس از تحقیق دریافت کردند که این کاملا نادرست است. آنها قصد داشتند او را آزاد کنند، اما به دلیل استرس وضعیتی که در آن قرار داشت وضعیت سلامتی او بدتر شد. این گفته کسانی بود که با همسرش صحبت کرده بودند. ممکن است افسر و در فرماندهی عالی رفتار متفاوتی داشته باشند. جز افسران زیر دست که تمایل دارند خودشان تصمیم بگیرند و بنابراین در نتیجه برخورد خشن آنها بر سلامت او تاثیر گذاشته است. به هر حال برادرش آقای ناصر شبوتی در خصوص آن مرحوم می نویسد: برادر ما دکتر منصور شبوتی فوق‌العاده مهربان و دلسوز بود. او در تحصیل بسیار باهوش بود و جزو 10 دانشجوی برتر کشور بود و از سوی دولت جایزه‌ای به او عطا شد. در نماز پنجگانه و نماز تهجد بسیار منظم بود. بعد از نماز فجر مرتباً قرآن می‌خواند و در ارائه اعانه‌ها نیز منظم بود. قبل از بستگان خود همیشه اول به دیگران کمک می‌کرد. او همیشه با لبخند با بیماران صحبت می‌کرد و هرگز از بیمارانی که وضع مالی خوبی نداشتند هزینه‌ای دریافت نمی‌کرد. او همچنین به آنها دارو می‌داد و اگر لازم بود در بیمارستان بستری شوند و در این زمینه نیز به آنها کمک می‌کرد. هنگام هر مرد فقیر هزینه عمل خود را از حقوق خود کسر می‌کرد. در ادامه می‌گوید: اگر یکی از محله‌های ما مریض می‌شد برای معالجه نزد برادران ما می‌آمد. برادرانمان می‌آمد. وقتی او به منطقه دیگری به نام صنعا نقل مکان کرد همسایه‌ها بسیار ناراحت شدند. همیشه با پدر و مادرش بسیار مهربان بود و به آنها در انجام حج کمک می‌کرد. مادر آقای دکتر خانم شهرخ نسرین میگوید: هنگامی که منتظر بودم در خواب دیدم که زنی از اهل ربه به نام زینب مادرم را در دامان خود گرفته و میگوید که حضرت مسیح موعود علیه السلام میآیند. به دنبال حضرت مسیح موعود علیه السلام گشتم ولی ایشان را ندیدم و بعد از این بیدار شدم. آقای دکتر از همان کودکی به تبلیغ علاقه داشتند. در مدرسه پیام احمدیه را به اساتید علوم دینی خود ابلاغ می‌کردند و معلمان بدون هیچ مخالفتی به سخنانش گوش می‌دادند. یکی از پسرانش ایمن شبوتی در آلمان زندگی می‌کند. او می‌گوید: مرحوم پدرم هرگز مرا سرزنش نکرد و مرا کتک نزد. یادم می‌آید که در 13 سالگی فقط یک بار به من ضربه زد و من از خواندن نماز جماعت خودداری کرده بودم و او به آرامی مرا زد. اما جدا از آن زمان او هرگز این کار را نکرد. میگوید پدرم در مواقع سختی همیشه مرا به دعا تلقین میکرد و خود نیز به این امر عمل میکرد. من او را در حال گریه در نماز دیدم. میگوید وقتی مدرسه بودم و بچه بودیم ما را برای نماز فجر بیدار میکرد و نماز را با جماعت میخواندیم و بعد قرآن میخواندیم. او دکترای خود را در رشته جراحی گرفت و برای آنها به اردن رفت و به مدت 5 سال در آنجا زندگی کرد. او میگوید به آنجا رفتم و مسجد یا مرکزی که نماز جمعه در آن اقامه میشد 1 ساعت راه بود و هر جمعه با ماشین به آنجا میرفت. او به مطالعه علاقه داشت و بسیاری از کتاب‌های جماعت را می‌خواند. او میگوید وقتی از اردن برگشت کیفش بسیار سنگین بود و فکر کردم که او هدایای زیادی آورده است، همانطور که بچه‌ها امیدوارند که والدینشان چیزی برایشان آورده باشند. اما در کیف هدیه‌ای نبود بلکه حاوی ترجمه تفسیر عربی تفسیر کبیر و چند کتاب دیگر جماعت بود. به ملاقات بستگانش میرفت حتی اگر غیر احمدی باشد. میگوید من و مادرم را هم با خودش میبرد. وقتی ازش میپرسیدم که چرا ملاقات با اقوام غیر احمدی ضروری است میگفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به صلح رحمی توصیه فرمودند اگر با خویشاوندان خود محبت نمی‌کنی موجب نارضایتی خداوند متعال خواهد شد. خانم مروه شبوتی میگویند او محترم، با اخلاق، وارسته، همیشه خندان
دوست داشتنی، همکار، مهربان، بخشنده، دست و دلباز، بزرگوار و بسیار باهوش بود. او همیشه در درس رتبه عالی کسب کرده و یک پزشک مشهور در سراسر یمن بود. او در خدمت به بشریت و خدمت به احمدیه پیشتاز بود. او در میان احمدی ها و غیر احمدی ها مرد محبوب و همه از دست دادن دلگیرند، از جمله غیر احمدی ها. غیر احمدی ها نیز ابراز احساسات کرده‌اند. اتحادیه پزشکان یمن در بیانیه اعلام کرده با تأسف و اندوه به اطلاع می‌رسانیم که آقای دکتر منصور شبوتی مشاور جراح عمومی درگذشت روز فلان از دنیا رفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خدا هستیم و به سویش باز می‌گردیم. در ادامه این بیانیه شورای پزشکی آمده است. درگذشت مرموز وی باعث ایجاد نگرانی و ناراحتی زیادی در محافل پزشکی شده است. بر اساس جزئیات که تاکنون به دست آمده است، دکتر منصور قبل از دستگیری در سلامتی بسیار خوب بوده است. دلیل دستگیری وی مشخص نبود و به مدت 2 هفته هیچ اطلاعی از محل انتقال وی در دست نبود. فقط 1 یا 2 روز قبل از مرگش در شرایط بسیار بدی دوباره ظاهر شد. برخی از دوستان غیر احمدیش نیز در شبکه‌های اجتماعی دربارش نوشته اند. دکتر خالد ادیب که غیر احمدی است میگوید اولین دفعه که برای کار به اوژانس بیمارستان صنعا رفتم دیدم پزشکان زیادی دور یک دکتر جوان ایستاده بودند. با پرسجوی من شخصی به من گفت که این دکتر منصور شبوتی مشاور جراحی عمومی است و او سخت‌کوش‌ترین پزشک و راحت‌ترین پزشک است. همه پزشکان و دانش آموزان ترجیح می‌دهند که در کنارش باشند، زیرا او همیشه سعی می‌کند تا آنجا که می‌تواند دانش را به همه منتقل کند. او حریص پول، رتبه و شهرت نیست. آن مرحوم روحیه بسیار آرامی داشت، بسیار متین بود، مراقب سلامتی خود بود. او همیشه خندان و بسیار مهربان بود. او از هر گونه تکبر و عشق به دنیا به دور بود. شخص دیگری نوشت درگذشت او ضایعه بزرگی برای یمن است. یمن انسان صالحی را از دست داده که دل پاکی داشت و عمر خود را برای صرف خدمت به بیماران کرده. شخص دیگری می نویسد دکتر منصور دست شفابخش و درای اخلاق والایی بود. همه روزنامه‌های جنوب یمن خبر درگذشت وی را با عناوین مختلفی منتشر کردند. مثلا قتل دکتر نامدار، درگذشت سرشناسترین پزشک، تسخیر سرشناسترین پزشک. یک نفرم برای من نوشت که به خاطر او نام احمدیه در یمن بسیار گسترش یافته است و اگر خدا بخواهد می توانند منبع تبلیغ شود. خداوند متعال آن مرحوم را مغفرت و رحمت واسع و مقام آن مرحوم را عنایت فرماید و به خانواده محترم صبر و شکیبایی عنایت فرماید. باشد که شرایط بهتر شود. کسانی که در حال حاضر در آنجا زندانی از جماعت کوچکی هستند که وجود دارد، خداوند متعال به سرعت اسباب آزادی آنها را فراهم کند. ذکر دوم از محترم صلاح الدین محمد صالح عبدالقادر اوده است که پدر آقای شریف اوده رئیس ملی جماعت در کبابی بود. وی در 31 دی ماه دچار عارضه قلبی شد و در حین عمل جراحی در بیمارستان در سن 85 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خدا هستیم و به سویش باز می‌گردیم. آن مرحوم موسی بود. ازش همسر 3 پسر آقای محمد شریف اوده، آقای منیر اوده و آقای امیر اوده و همچنین یک دختر به نام منال اوده به یادگار مانده‌اند. او نوه پسرها و نوه دخترها دارد. 2 نوه او مسرور منیر اوده و بشیرالدین محمود اوده در جامعه انگلستان و جامعه کانادا تحصیل می‌کنند. آقای شریف اوده می نویسد الحاج عبدالقادر اوده جد پدری مرحوم از جمله احمدی‌های پیشگام در فلسطین بود که در سال 1928 احمدیه را پذیرفت. پس از او جد پدری آن مرحوم آقای عبدالقادر اوده نیز بیعت کرد و مدتی بعد بیعت کرد پدر متوفی آقای محمد اوده نیز بیعت کرد. لذا به فضل خداوند متعال پدر جد پدری و جد پدری آن مرحوم همه احمدی هستند. او متولد 1337 و احمدی به دنیا آمد.
در سن 14 سالگی یک روز هوا بسیار سرد بود و متوفا برای انجام کاری به بیرون میرفت و به دلیل سردی هوا و عدم پوشیدن لباس مناسب بدنش یخ زد و بیهوش شد. پس از مدتها جستجو پیدا شد و به بیمارستان منتقل شد و وضعیت او بسیار وخیم بود و پزشکان گفتند اولا اگر زنده بماند معجزه می شود و حتی اگر زنده بماند هرگز نمی تواند بچه دار شود. چودری محمد شریف که در آن زمان مبلغ آنجا بود نامه‌ای به حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نوشت. پس از آن به فضل خداوند متعال نه تنها شفا یافت بلکه بعد ازدواج کرد و خداوند متعال به او فرزندانی عطا فرمود، 3 پسر و 1 دختر. آن مرحوم مانند پدرش تمام عمر خود را در خط مقدم خدمت به مبلغان گذراند. به همین ترتیب با جان و دل به مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام خدمت می کرد و هر کس برای تسلیت می آمد بر این امر گواهی داده است. آقای شریف عوده می گوید مهمانان به مهمان نوازی او عادت کرده بودند. مهمانان دوست داشتند که پیشش بروند و مهمانش باشند. یک بار قرار بود که یک کشیش برای ملاقات با رئیس جماعت کبابیر بیاید. پرسید که آیا پدرش آنجاست؟ او به او گفت که پدرش بیرون رفته است. کشیش پاسخ داد هنگام بازگشت او برمیگردم تا از مهمان نوازی او لذت ببرم. آن مرحوم نیز به فقرا و نیازمندان رسیدگی میکرد و بر آنها خرج میکرد. تازه آمدی‌ها که خانواده‌هایشان با آنها قطع رابطه کرده بودند در کبابیر ساکن شدند و متوفا با همه آنها مانند پدری مهربان رفتار کرد. پس از درگذشت او یک زن گفت شوهرم بیشتر وقتش را با او گذراند و حالا میگوید که نمیدانم پیش چه کسی برود. آقای شریف میگوید پدرم ما را با الگو گرفتن از خودش بزرگ کرد. او به جای اینکه چیزها را برای ما توضیح دهد به ما نشان میداد که چگونه کارها را از طریق اعمالش انجام دهیم. پدرم عاشق درس خواندن بود و همیشه در حال مطالعه برخی از کتاب‌های جماعت بود و به همین دلیل دانش او نیز بسیار گسترده بود. سپس آقای شریف میگوید این نبود که در دوران پیری به کمک ما نیاز داشت. او به هیچ کمکی از ما نیاز نداشت. در واقع او به ما کمک میکرد و این که فرزندانش به جماعت خدمت میکردن او را خوشحال کرده. نوه او دکتر یاسمین می نویسد چند سالی با پدر بزرگ و مادر بزرگم در خانه آنها زندگی کردم. مشاهده کردم که پدر بزرگ مرحومم در اقامه نماز و تهجد منظم بود. او بیشتر وقت خود را در مسجد و در خانه مرکزی جماعت می‌گذراند. او مرتباً آشپزی می‌کرد و از مهمانان مراقبت می‌کرد و همچنین در میان کارهای دیگر مشغول بازسازی خانه مرکزی جماعت بود. او عاشق خواندن کتاب‌های جماعت بود تا جایی که در روز رحلتش کتابی باز روی تختش پیدا کردیم. او در ادامه میگوید در خانهشان به تعمیراتی نیاز بود. پدر بزرگ مرحومم به مادر بزرگم گفت که این تعمیرات ضروری نیست زیرا به زودی از این دنیای فانی می رویم و بهتر است در عوض پول مورد نیاز برای تعمیرات را به نیازمندان اهدا کنیم. در جراحی قلب او پزشکان نه تنها مشاهده کردند که قلب او بسیار ضعیف است بلکه رگ‌هایش تقریباً کاملاً مسدود شده است. آنها از این که تا آن زمان چگونه راه می‌رفت شگفت زده بودند. با این حال دعایش این بود که تا زمان مرگش توانا باشد و بنابراین تا آخرین لحظه‌اش هرگز به کسی وابسته نبود. آقای شریف عوده میگوید پدرم دست و دلباز بود. روزی یکی از اقوام مسن درخواست کمک کرد و پدرم در همان لحظه هرچه در جیبش داشت به او داد. زمانی که مرحوم مولانا فضل الهی بشیر در کبابیر تبلیغ می‌کردند از آن مرحوم تقاضای کمک مالی به برای مسجد کبابیر کردند. در آن هنگام متوفا جایی پول زیادی به دست آورده بود. تمام مبلغ را به مسجد داد. جوانی نیز نوشت وقتی برای فتکش تحت عمل جراحی قرار گرفت حالش را جویا شدم و او پاسخ داد که درد زیادی دارد. سپس از او پرسیدم که چرا در حالی که در چنین شرایطی بود کار میکرد. او گفت که چند کار جزئی جابجایی وسایل و تعمیر درب شکسته وجود دارد. گفتم چون تحت عمل جراحی قرار گرفته است نباید کار سنگینی انجام دهد. او پاسخ داد که بدون انجام این کار نمیتواند زندگی کند زیرا
خدمت به جماعت را وظیفه خود می‌دانند. سیف الدین ابو اسد از فلسطین می‌نویسد: من فقط در صلاح الدین عوده محترم نیکی و فضیلت را مشاهده کردم. در طول اقامتم در کبابیر او را یک عضو واقعا مخلص جماعت یافتم و بسیار دوست داشتنی بود، به همه کمک میکرد. او علیرغم این که پدر رئیس ملی جماعت بود در خدمت و میزبانی از مهمانان بود. به دلیل مهمان نوازی او فقط بعد از آن متوجه شدم که او پدر رئیس ملی جماعت است. او فوق‌العاده متواضع بود. بعداً شخص به من اطلاع داده است که او کیست. دکتر ایمون المالکی میگوید بلافاصله پس از اقامه نماز فجر مستقیم به لنگرخانه میرفت و تا عصر که به خانه برمیگشت بی وقفه کار میکرده. این روال او در تمام 7 روز هفته بود. او خلافت را بسیار دوست داشت و به جماعت احترام زیادی میگذاشت، تا جایی که با وجود این که پسرش رئیس جماعت بود اما به احترام او می ایستاد. او تا پایان عمر با شور و شوق مشغول خدمت به جماعت و تبلیغ و انجام مسئولیت بود. نمونه‌هایی از چنین اشتیاق غیر معمول هستند. او دوران خلفای چهارگانه را شاهد بود و در موضوع خلافت مباحث بسیار جالبی داشت. آقای محمد الوانی می نویسد 20 سال پیش بیعت کردم و پس از آن به کبابی رفتم. او با عشق و صمیمیت فراوان به من سلام کرد. من همیشه او را در خدمت جماعت مشاهده می کردم. او با وجود کهولت سن صداقتی را در کارش به نمایش گذاشت که امثال آن را حتی در سنین جوانی نمی‌توان دید. او بسیار خیرخواه و مهربان بود. خانم نمل اجوی می نویسد من اهل شهر الخیل هستم. وقتی با 2 فرزندم به اینجا کبابیر اومدم، خانه‌ای برای سکونت نداشتم. آن مرحوم به من گفت که دخترانم را به او بسپارم تا در دارالضیافت بمانم. 1.5 ماه از دختران مراقبت کردند، به آنها غذا دادند و دیگر نیازهایشان را برآورده کردند. او برای من مثل یک پدر مهربان بود. بعد از درگذشت او احساس می‌کنم روحم از بدنم خارج شده است. آقای شمس الدین مبلغ کبابیر می‌نویسد او دوست نداشت چیزهای قدیمی را از مسجد یا هیئت خانه دور کند. در عوض او آن چیزها را طوری تعمیر کرد که انگار کاملا نو بودند و یک بار دیگر آنها را قابل استفاده کرد. این روشی برای پسنداز است که باید در جاهای دیگر نیز اتخاذ شود. گاهی مشاهده می کردم که وقتی مردم برای کمک به مسجد می آمدند، ایشان را به عنوان مهمانان گرامی می داشت، آنها را می نشاند و به آنها غذا می داد. آقای رانا عوده جهانگیر نویش می نویسد همیشه پدر بزرگم را می دیدم که برای تهجد صبح زود از خواب بیدار می شد و مرتب نماز می خواند. پدر بزرگ من عمیقاً به فقرا اهمیت می داد. مردم به او می گفتند برای خودت هم پول خرج کن، اما او همیشه در جواب می گفت ترجیح می دهم این پول را به کسانی بدهم که به آن نیاز دارند. او اعتقاد راسخ به خدا و عشق بی پایان به خلافت داشت. خداوند آن مرحوم را رحمت و مغفرت نموده و مقامش را ارتقا دهد. به فرزندان و فرزندانش صبر و شکیبایی عنایت فرماید و آنان را در انجام اعمال نیک خود قادر سازد. در ادامه درباره خانم ریحانه فرحت همسر کرامت الله خادم مبلغی که در ربوه خدمت می‌کند صحبت کام کرد. او در 29 ژانویه درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خدا هستیم و به سویش باز می‌گردیم. خانواده او از طریق جد بزرگش حضرت منشی جلال الدین رضی الله عنه بولانی واقع در ناحیه گجرات وارد جماعت احمدی شدند. نام او در میان فهرست 313 صحابی که در زمینه انجام آتم حضرت مسیح موعود علیه السلام وارد شده است اولین نامش بود. از او شوهر و 1 پسر و 3 دختر به یادگار مانده است. پسر او آقای احسان الله در حال حاضر به عنوان مبلغ در اسپانیا خدمت می‌کنند و به دلیل فعالیت در میدان از جمله دلایل دیگر نتوانست در نماز میت و دفن مادرش شرکت کند. همسرش کرامت الله خادم یک فداکار مبلغ است. داماد او آصف محمود بت نیز مبلغی است که در تنزانیا خدمت می‌کند. پسرش احسان الله که مبلغ است می‌نویسد او برای ما سایبان دائمی دعا بود.
و نمازهای تهجدی بسیار عاطفی می‌خواند. در حین کار و راه رفتن اشعار حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفا را زمزمه می‌کرد. اینطور بچه‌های اطرافش هم آن اشعار را یاد می‌گرفتند. او مرتباً در صدقه و ارائه خدمات به جماعت فعال بود تا زمانی که سلامتیش اجازه نداد. او مرتباً در برنامه‌های جماعت شرکت می‌کرد. او بسیار سپاسگزار، راضی و فردی صبور بود. او به یک زن احمدی بودن افتخار می‌کرد. دخترش خانم نعمانه نصرت می‌نویسد او ویژگی متمایزی سپاسگزاری داشت. اگر کسی او را ستایش می‌کرد و می‌گفت که یک پسرش را وقف کرده است، با تواضع و سپاسگزاری پاسخ می‌داد: چگونه خدای متعال را شکر کنم که پس از اینکه یک پسر به او داد، در ازای آن تعداد زیادی پسر به من عطا کرده. درباره نوه‌هایش گفت: او می‌گفت که همه احمدی‌ها فداکار زندگی هستند. او در روه به دنیا آمد و از دیدن تحولات جدید بسیار خوشحال می‌شد. او به عنوان یک زن قوی با آداب خوب شناخته می‌شد. او در کنار راضی بودن و ساده بودن یک زندگی آداب معاشرت داشت. او با بیان این که تمام امکانات زندگی برایش فراهم شده است ابراز قدردانی کرد. او هرگز از ناکافی بودن کمک هزینه یک مبلغ شکایت نکرد. او می گفت: من نمیتوانم نعمتهایی را که اکنون دارم در هیچ جای دیگری پیدا کنم. به دلیل شکایت هایی که علیه جماعت پسرش مجبور شد در سال 2017 مهاجرت کند. همانطور که اشاره کردم دلایل دیگری نیز وجود داشتند که او نتوانست در مراسم تشییع جنازه شرکت کند. امکان رفتنش به پاکستان وجود نداشت و به دلیل ضعف ناشی از بیماری نتوانست به ملاقاتش برود. با این وجود او همیشه به پسرش توصیه میکرد که وظایف خود را به عنوان یک فداکار با صبر و فداکاری انجام دهد و روزش میگوید نماز تهجد را با سوز فراوان می‌خواند. او همچنین رویاهای واقعی را می‌دید. او رویاهای روشنی دید که به حقیقت می‌پیوندند. همه ما با مشاهده این موضوع شگفت زده خواهیم شد. در ادامه آمده است که پسرش به دلیل برخی محاکمه مجبور به مهاجرت شد و به دلیل بیماری نتوانسته به ملاقات او برود. با وجود این او هرگز ابراز ناراحتی نکرد. او همیشه به پسرش توصیه می‌کرد که فداکاری خود را با استواری انجام دهد. او متذکر می‌شد که این روزها بسیار آسان است که در تماس باشیم و هرگز اجازه نداده است که عشق و غرایز مادرانه‌اش مانعی در کار یک فداکار زندگی شود. شخصی به او گفت که مدت زیادی گذشته است و اگر به خلیفه وقتنامه بنویسد مقدماتی برای اجازه ملاقات با پسرش را فراهم می شود. او پاسخ داد که پسرش را وقف کرده است و چنین درخواستی نخواهد کرد. خداوند متعال او را رحمت و مغفرت و مقامش را متعالی فرماید و به خانواده او نیز صبر و شکیبایی عنایت فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.